گیتی کجاست؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ از اینجا برو. نه، من تا گیتی رو نبینم از اینجا نمیرم. گورتو گم کن، از اینجا برو. من تا گیتی رو نبینم از اینجا نمیرم. دارم بهت میگم از اینجا برو بیرون، برو. تو خجالت سرت نمیشه؟ چطور میتونی سرتو بندازی پایین بیای تو خونه یکی و بگی میخوای زنشو ببینی؟ پسر یه ذره مراعات کن. من خیلی جلوی شما کوتاه اومدم. به خاطر همینم است که امروز من و گیتی کنار هم نیستیم. خاله شما دیدین که چطوری در اسم ناموسه خانواده رو میاره؟ حتما با هم یه ارتباطی دارن. من تو رو زنده نمیذارم. خدای من چیکار میکنی؟ دهنتو ببند. شماها نمیشنوین این عوضی چی داره میگه؟ تو بهتره بری اون زن بی آبرو تو بزنی بهادر. کافیه. من به پاک دامنی زنم قسم میخورم. اون همچین آدمی نیست که شماها فکر میکنه. تا الان به یه پسر غریبه نگاهم نکرده. اون وقت شماها حرف یه دروغگو رو باور میکنید؟ اگه گیتی اینطوری نیست، پس اون حرفا چی بود که تو راجع به گیتی به من گفتی؟ راجع به خودت، راجع به گیتی، همش دروغ بود؟ من نمیخوام به هیچ کدوم از سوالای تو جواب بدم. از خونم برو بیرون. تا گیتی رو نبینم از اینجا نمیرم. ببین پسر از اینجا برو. از اینجا برو بیرون. دارم میگم اون اینجا نیست و ما دیگه هیچ ارتباطی باهاش نداریم. دارید دروغ میگید. همتون دارید دروغ میگید. شما یه مش فریب کارید. من تا گیتی رو نبینم از اینجا نمیرم. داریم بهت میگیم اون اینجا نیست. رفته خونه باباش. فهمیدی؟ هر غلطی که دلت خواست بکنی برو اونجا بکن. یالا. خاله وایسا. خودم پرتش میکنم بیرون. برو گم شو بیرون. ولش کن جمشید، تو دعواشون دخالت نکن. بیا بریم خونه دیگه، کافیه، بسته. صبر کن مامان. اگه بهادر نگران آبروی این خونه نیست، من آبروی این خونه رو حفظ میکنم. برم کن. ولش کن پسر. یه چیزی رو یادت باشه، گیتی فقط مال منه. نمیذارم پیش تو بمونه. گیتی همه دارایی منه. نمیذارم ازم بگیریش. اگه گیتی اینطوری نیست، پس اون حرفا چی بود که راجبش به من گفتی؟ راجب خودت، راجب گیتی. چی شده؟ همه چی خوبه؟ نمیدونم که خوبه یا خوب نیست، اما الان مادر جون گفته که بریم حیدرآباد. الان؟ فردا صبح میری. نه احسان، تو فردا خیلی دیر میشه، لطفاً باید بریم. مگه چی شده؟ بگو منم بفهمم. حالا تو را بیافت، من تو ماشین همه چی رو بهت میگم. میرم لباسمو عوض کنم، باشه؟ یالا. نفیسه، بله. من احساس میکنم گیتی خوشحال نیست. غمگینه، ناراحته. تو ندیدی که برای اینجا موندن چطور اصرار میکرد؟ و وقتی حرف رفتن به خونه شوهرش شد، رفتارش عجیب شد. حتما اشتباه کردی اقبال. گیتی بهادر رو خیلی دوست داره. به نظر من اون واسه این غمگینه چون دلتنگشه. گیتی خوشحال نیست. یه مشکلی حتما این وسط هست. هیچی نیست. فقط شما خیلی رو گیتی حساس شدین. گیتی خیلی به من نزدیکه. اگه مشکلی بود اول از همه به من میگفت. تو میتونی یه کاری بکنی. یه بار دیگه بازم از گیتی بپرس. باشه، میپرسم. شما نگران نباشید. هیچی نیست. خدا به خیر کنه. این قرص رو بخورین. برای من زهر بیار، چون دیگه میخوام بمیرم. مامان چرا همچین حرفی میزنی؟ حالتونم خوب نیست که؟ آره حالم خوب نیست. نمیخوام دارو بخورم.
چتون شده مامان؟ خودتون رو اذیت نکنین. چرا بهش نمیگین این ماجراها رو تموم کنه؟ رعنا تو چت شده؟ چرا همچین حرفی میزنی؟ چرا این حرفو نزنم؟ و اون گیتی عزیزت که لکه ننگ خانوادمون شده، چرا اونو نمیبینین؟ مادر، اگه سمیر اینجا اومده بود پس تقصیر گیتی این وسط چیه؟ تا هنوز داری ازش طرفداری میکنی؟ عشق گیتی چشای اینو کور کرده مامان. ولی این که واسه ما چیز جدیدی نیست. مامان مگه شما نشنیدی اون پسر چی گفت؟ میگفت بهادر خودش گفته گیتی با پسرای دیگه هم ارتباط داره. خب این یعنی چی؟ با این وجود بازم پسرت خودش رو به کری و کوری زده. تو از همون اول این چیزا رو در مورد اون دختر میدونستی؟ نه خیر مادر، اون همه حرفاش دروغ بود. کاملا دروغ بود. پس اون همه چی رو برات تعریف نکرده؟ چیه؟ چرا ساکت شدی؟ بگو دیگه. جواب بده. این سکوتت داره همه چی رو به هم میگه. پس تصمیم منم بشنو باشه. گیتی دیگه به این خونه بر نمیگرده. گیتی لطفاً گوشی رو قطع نکن. ببین حرفمو بشنو، من میخوام ببینمت. فقط یه بار همدیگه رو ببینیم. اگه تو بازم بگی نه پس من میرم پیش عمو اقبال و همه ی واقعیت رو بهش میگم. من تا 5 دقیقه دیگه دم در خونتونم. بیا بیرون. اگه سمیر اون حرفایی که بهش زدم و به گیتی بگه چی؟ قبل از اینکه سمیر به گیتی بگه خودم میرم به اشتباهم اعتراف میکنم. فریحه، دخترم اینجوری خیلی دیر میشه. دارم فکر میکنم خونتون برم و با داداش اقبال حرف بزنم. نه مادر جون بخوان داداشم هیچی نباید بگیدی. مسئله خیلی بزرگ میشه. شما اونو نمیشناسید. لطفا شما باهاش هیچ حرفی نزن. خب میگی چی کار کنم؟ اصلا نمیفهمم چه خبره. مادر جون من دارم میرم اونجا. خودم حواسم به همه چی هست. لطفا همه چی رو به من بسپارید. لطفا خودم حواسم هست. باشه دخترم، شما لطفا زودتر بیاین چون خیلی دلم داره شور میزنه. شما لطفا نگران نباشید. استرس نداشته باشید. مراقب باشید. باشه ما داریم میرسیم. خداحافظ. باشه. تو چقدر عوضی هستی. خجالت نمیکشی منو تهدید میکنی ها؟ گیتی من تو رو تهدید نمیکنم. فقط میخوام یه واقعیت رو بهت بگم. یه واقعیتی که به خاطرش توی زندگیمون یه همه مشکل هست. حالا چه داستان جدیدی آوردی که برای من تعریف کنی؟ از وقتی که اومدی توی زندگی من به جز غم و اذیت هیچ چیز دیگه ای نبود. گیتی تو رو من نه بهادر فریبت داده. گیتی اون ما دوتا رو فریب داده. در واقع اونی که مسبب این حالمونه بهادره. منو ببین، بهادر شوهر منه. حتی یک کلمه هم نمیخوام در مورد اون بشنوم. فهمیدی چی گفتم؟ اون بهادری که عشقش تو رو کور کرده، اون بهادر میونه من و تو رو خراب کرد. تو میدونی اون چه چیزایی بهم گفت که من به تو شک کنم؟ اصلا نمیتونی تصور کنی. هر مزخرفی که خواست راجع به تو گفت که نمیدونم تو با چند تا پسر دیگه هم بودی و دختر خوبی نیستی و از اینجور مزخرفات. داری دروغ میگی. داری مثل همیشه به من دروغ میگی. ببین گیتی لطفاً، من نمیخوام که تو با یه همچین آدم فریبکار و دروغگو و عوضی زندگی تو بگذرونی. تو باید ازش جدا بشی.
ازت انتظار همچین حرف مزخرفی رو داشتم. میدونی سمیر، اگه همه دنیا بیان و شهادت بدن که بهادر به من انگ بد بودن زده، بازم من قبول نمی کنم. من همینقدر به عشقش اعتماد دارم و الان ما از اینجا برو بیرون. من ازت متنفرم. بیا بهادر، بیا ببین بهادر که این آدم دروغگو چی میگه. این میگه که تو به من انگ بد بودن زدی. چرا چیزی نمیگی؟ حرف بزن. بگو این مزخرف میگه، دروغ میگی. حرف بزن بهادر. به من بگو که این داره دروغ میگه. تو این کارو نمیتونی بکنی مگه نه؟ گیتی ببین، من لازم نیست توضیح بدی بهادر. فقط یک کلمه جواب میخوام. گیتی گوش کن، من راسته یا دروغ؟ سمیر اون داره راست میگه گیتی. آیا نکاح یه پیوند قویه حاج آقا؟ بدون شک هم پیوند. آیا دیگه جای سوالی میمونه یا نه؟ نکاح جواب همه سوال هاست. پس ما رو به نکاح هم داریم. ये इश्क तुम न करना, ये रोग ही लगाए, दफन खुद करे है फिर सोग भी मनाए. چی شده پسر؟ رافع میگه امروز حالت خوب نیست و تب داری و دارو هم نمیخوری. چرا پسرم؟ هیچ دارویی تأثیر نداره مادر. من حالتو خیلی خوب میفهمم پسرم، اما تو باید صبور باشی عزیزم. من همه چی رو خراب کردم مادر. من همه چیمو از دست دادم. چطور؟ تو چرا خودتو مقصر میدونی؟ گیتی اشتباه کرده، تو چرا خودتو مجازات میکنی پسرم؟ بس دیگه این پرونده رو ببند. مادر، من بیشتر از این نمیتونم بار سنگین گناهمو تحمل کنم. چه بار سنگینی؟ چه گناهی هان؟ پسرون دختر خوبی نیست. قرصتو بخور. مادر، اون خیلی دختر خوبیه. من اینو میدونستم. راست میگم مادر، واقعا راست میگم، اما نتونستم این واقعیت رو به کسی بگم. نتونستم بگم. چه واقعیتی؟ همون حرفی
که دیروز سمیر گفت. آره، اون داشت میگفت که تو به گیتی انگ بد بودن زدی و اون دختر خوبی نیست. اگه این واقعیته پس تو چرا انقدر آشفته ای؟ اما این حرفا رو به سمیر گفتم مادر. اما من بهش دروغ گفتم. من اشتباه کردم. من همه چی رو بهش دروغ گفته بودم. به گیتی تهمت زده بودم. تو بهش تهمت زدی؟ به گیتی؟ چطور؟ من این حرفا رو واسه این بهش گفتم تا که سمیر از گیتی دور بشه، اونو از قلبش بیرون کنه. چون من گیتی رو میخواستم، اونو دوست داشتم، نمیتونستم ببینم اون مال سمیر بشه. واسه همین اون حرفا رو زدم. تو به گیتی تهمت زدی؟ واسه اینکه تو اونو دوست داشتی؟ آدم اونی رو که دوست داشته باشه که اینطوری بی‌آبرو نمی‌کنه. نمیفهمم. من اون موقع نمیفهمیدم مادر. عقلم درست و حسابی کار نمی‌کرد. من هیچی رو نمی‌دیدم جز این که گیتی داشت ازم دور می‌شد و به سمیر نزدیک می‌شد. من نمیتونستم اینو ببینم. خیلی اذیت شدم مادر. اصلا نفهمیدم چطور همچین حرفایی زدم. این تهمت چی بود آخه؟ به گیتی تهمت زدم. زنگ میخوره اما گوشیشو بر نمیداره. سمیر وایسا، تو کجا بودی؟ کل شب خونه نبودی؟ الان که دیگه روبروتونم. دارید منو میبینید دیگه نه؟ سمیر چته؟ این چه طرز حرف زدنه؟ فعلا نمیخوام با کسی حرف بزنم لطفاً. اما ما میخوایم باید حرف بزنیم سمیر. تو آخه چی میخوای؟ به شما که 10 بار گفتم تو این مسائل دخالت نکنید. من نمیتونم دخالت نکنم چون گیتی برادرزادم و این مسئله یه زندگی اونه. دخترم آروم باش. سمیر تو دیروز رفته بودی خونه بهادر؟ آره. چی؟ سمیر تو عقلتو از دست دادی؟ میدونی داری چی کار میکنی؟ دیگه همون کاریو میکنم که دلم میخواد. هر چی که فکر کنم درسته همون کارو میکنم. دیگه به حرف هیچ کدومتون گوش نمیدم. سمیر این دیوونه بازی آبروی خانواده منو توی این شهر میبره. نمیذارم این اتفاق بیفته. تو این حرفو خوب تو سرت فرو کن، فهمیدی؟ چرا میخوای زندگی اون دختر معصوم رو خراب کنی؟ معصوم؟ همون دختری که تا دیروز براتون بدکاره بود؟ زرنگ و دروغ و فریبکار بود؟ اون امروز براتون معصوم شد؟ آخه دورویی هم حدی داره. سمیر دیگه خیلی بی احترامی کردی. ما دیگه تحمل نمی کنیم. دارم برات بلیط آلمان میگیرم. تو دوباره برمیگردی. من هیچ جایی نمیرم. دیگه بدون گیتی هیچ جایی نمیرم. چرا از اول این حرفا به من نگفتی؟ به هر حال نگران نباش، حواسم بهش هست. باشه؟ بابا لطفاً به گیتی در این مورد چیزی نگید. اون گفته که نباید به کسی چیزی بگم. باش. مامان چی شده؟ حالتون خوب نیست؟
آشفته به نظر میای. نمیدونم. واقعا نمیدونم خوبم یا خوب نیستم. من میدونم به خاطر اتفاق دیشب ناراحتی. مامان، ما نباید اینجوری به حرف کسی اعتماد کنیم، نه؟ باید یه فرصت به زنداداش بدیم، این که از خودش دفاع کنه. آره راست میگی. اینجوری به حرفای هر آدم از راه رسیده نباید اعتماد کرد. این خیلی اشتباهه. منم اشتباه کردم. وای مامان، شما چرا هنوز حاضر نشدین؟ پاشین دیگه، باید لباسمو از خیاط بگیرم. نه دخترم، من از دیشب خیلی سردرد دارم. همه بدنم درد میکنه. حالا نمیتونم برم، بعدم میرم. مامان ببین، همینجوری هم به خاطر گیتی همه چی عقب افتاده. من باید یکم رو لباسم کار کنم. بریم دیگه لطفاً. دختر گفتم بدنم درد میکنه. شما دوتا برید. شما دوتا برید. خیلی خوب باشه. رافعه بلند شو دختر. عجله کن دیگه. این تارا برای آرمان بدشانسی آورده. با آدم مرده نمیشه تو هم ببینی. شما فکر میکنید من الان زنده؟ من با آرمان یه جا مردم. نمیدونم تو حس کردی یا نه، اما من فکر میکنم یه مشکلی هست. حس میکنم ناراحته. شما الکی دارین نگران میشین زنداداش، اصلا همچین چیزی نیست. نکنه شک اقبال درسته؟ چه شکی؟ همین که گیتی از ازدواجش با بهادر خوشحال نیست. این چطور ممکنه؟ مگه ندیدید این دوتا چقدر همدیگر رو میخوان؟ و بهادر پسر خوبیه، مراقب گیتی هم هست. آره همینطوره، اما نمیدونم. شما الکی دارید نگران میشید. خوب فکر کنید تا خوب بشه. آره. عشق به فرزند چه کارایی که نمی‌کنه. بیا دیگه برای این کار منو مجبور نکن. برای آخرین بار این کارو کردم. من تنها برای خودم این کارو نمی‌کنم. شما رو هم با خودم میبرم. با فروش این دوتا زمین میتونیم یه خونه جمع جور بخریم. بقیه پولم که میمونه یه کار کاسبی را میندازیم. بدید به من. چه نیازی بود جلوی عایشه دهنتو باز کنی هر چرت و پرت بگی؟ این که من نامزد شدم و قرار ازدواج کنم. مگه من دروغ گفتم؟ واقعیتو گفتم دیگه. الان واقعیتم بهت نشون میدم. ببینم برو عقب. حالا دلت خنک شد؟ راحت شدی؟ هم از اینجا موندم هم از اونجا. این چه طرز صحبت با خواهرته ها؟ اشتباه از خودته. چه نیازی بود که با چند تا دختر همزمان در ارتباط باشی پسر فقیر؟
نمیدونم آقا نفرین چند نفر پشت سرته. مامان شما ساکت باشین. الان حوصله ندارم نصیحت بشنوم. لازم نکرده انقدر باهاش زبون درازی کنی. برو تو اتاقتو، بیرونم نیا. اگه ببینم از اتاقت بیای بیرون اون وقت من میدونم با تو. برو. کجا میری؟ وایسا، بگیرینش. بیا اینجا. کجا میری؟ با من بیا، زود باش. دارین بچه‌مو کجا میبرین ها؟ ببینید خانم، شما یه خانم مسن هستید و از این مسئله باید دور باشید. فهمیدید؟ بریم. اما گناهش چیه؟ گناهش چیه؟ شما اصلا میدونید پسرتون چی کار میکنه؟ دخترها رو تهدید میکنه، میترسونه، اذیتشون میکنه. تو بازداشتگاه بهت نشون میدم تهدید کردن دخترها چه مجازاتی داره. بریم. حالا بهت نشون میدم. بریم. ولش کن. ساکت. کافیه. بسه. حق نداریم بهش بی احترامی کنیم. بریم. خب خانم، مشکل چیه؟ چی شده؟ شما کجا موندین؟ یه کار مهم داشتم. تو بگو. منور. منور چی؟ مگه چه موضوعیه که داری من و من میکنی؟ بگو. تو چی داری میگی؟ نکنه دیوونه شدی؟ برات سوء تفاهم شده. آبجی فردوس چرا همچین کاری بکنه؟ کاش این سوء تفاهم بود منور. اما من خودم دیدم که آبجی فردوس از کمد داداش اقبال سندای زمینو برداشت. بعدش همون و ظفر در موردش حرف میزدن. نه نسرین، این ممکن نیست. من و خانداداش این همه به آبجی فردوس احترام داریم، هر حرفی بزنه قبولش میکنیم. اینو خودش هم میدونه. تو هم خوب میدونی خانداداش بیشتر از من براش جون میده. اونو جای مادرش میدونه. آبجی فردوس چرا بخواد همچین کاری بکنه؟ همه چی به جای خودش. هر اتفاقی میخواست بیفته افتاده دیگه. حالا به این فکر کنید که چطور بهشون بگیم. از این دنیا ناامید شدم. نمیخوام زنده بمونم. گیتی، خواستن تو رو، دوست داشتن تو نمیتونم رها کنم. تو رو من نه، بلکه بهادر فریب داده. در واقع اونی که مسبب این حالمونه بهادره. شرط برگشتن من به خونه توضیح دادن به توه؟ خوب گوش کن. اگه مشکل اینه پس من هیچ توضیحی نمیدم. تو چرا چیزی نمیگی؟ حرف بزن. بگو این دروغ میگه، مزخرف میگه. سمیر، اون داره راست میگه. من این حرفا رو به سمیر گفتم مادر، اما من بهش دروغ گفتم. من اشتباه کردم. من همه چی رو بهش دروغ گفته بودم. من به گیتی تهمت زدم مادر.